عالم ز برایت آفریدم گله کردی. از روح خودم در تو دمیدم گله کردی. گفتم که ملائک همه سرباز تو باشند، صد ناز بکردی و خریدم گله کردی. جان و دل و فطرتی فراتر ز تصور، از هرچه نعمت به تو دادم گله کردی. گفتم که سپاس من بگو تا به تو بخشم، بر بخشش بی منت من هم گله کردی. بر بخشش بی منت من هم گله کردی. با این چه گنهکاری و فسق و تو عیان است، خواهان تو هم تویی که از من گله کردی. هر روز گناه کردی و نادیده گرفتم، با این چه خطای تو ندیدم گله کردی. 100 بار تو را مونس جانم طلبیدم، از صحبت با مونس جانت گله کردی. بشر رغبت به سخن گفتن با یار نکردی، با این چه نماز تو خریدم گله کردی. بس نیست دگر بندگی و طاعت شیطان، بس نیست دگر هرچه که از ما گله کردی. از عالم و آدم گله کردی و شکایت، خود باز خریدم گله ات را گله کردی. همیشه شکرگزار خدا باش وحید، و به آنچه داده قانع و شاد باش، و همیشه بگو خدایا شکرت، خدایا شکرت. التماس دعا.